یک شب بارونی، چوپونی در دل دشت و کنار گله‌اش به یک آن دنیاش عوض میشه. از نجات یک دختر اسرارآمیز تا مواجه با موجودات غیر قابل توضیح، رازهایی که هر کدوم از اونها خواب از چشمات میگیره. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو به آیدی تلگرام که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستانهای ترسناک شما هستم. سلام، اسم من سعیده. چوپونم و توی روستا زندگی میکنم. خونمون کوچیک و ساده بود و با مادرم زندگی میکردم. هر کسی کار خودشو داشت. مادرم آشپزی میکرد و خونه رو تمیز میکرد. منم هر روز گله گوسفندا رو میبردم چرا. گاهی وقتا مجبور بودم 1 ساعت یا 2 ساعت پیاده برم تا یک جای خوب برای چرای گوسفندا پیدا کنم. روزیمون از همین گوسفندا بود. یه روز که گله رو برده بودم توی دره، فضا خیلی ساکت بود و کسی هم اون اطراف نبود. اونجا کلی وقت گذروندم تا اینکه کم کم عصر شد. هوا ابری شد و ابرها سنگین بودن و انگار بارونی در راه بود. تصمیم گرفتم همونجا نماز عصرم رو بخونم و بعدشم گوسفندا رو جمع کنم و برگردم خونه. یه نکته‌ای که توی زندگی من بود این بود که همیشه نماز رو اول وقت میخوندم و هیچ وقت نمازم به عقب نمیافتاد. دلیلش هم این بود که از خدا خیلی میترسیدم و یه ترس عجیب و غریبی داشتم. البته اشتباه فکر میکردم. خیلی وقتا وقتی که تنها میشدم فکر میکردم که شاید اصلاً بهشت نصیبم نشه. از جهنم و عذابش یه جوری وحشت دارم. مخصوصاً شبها وقتی آتیش روشن میکنم و شعله ها رو میبینم یه حس عجیبی میگیرم، انگار تنم میلرزه. همون روز بعد از اینکه نماز عصرم رو خوندم تو رکعت آخر بودم که یه چیز عجیبی اتفاق افتاد. آسمون شروع کرد به باریدن. بارون خیلی شدید بود. با خودم گفتم هر چی بشه نباید نمازم رو قطع کنم، ولی خدا رو شکر یه سگ داشتم که خیلی خوب تربیت شده بود و میتونست گوسفندا رو کنترل کنه. چون گوسفندا وقتی صدای رعد و برق رو میشنون حسابی میترسن و هر کدومشون به یک طرفی فرار میکنن. سگم اونا رو جمع کرد. لباسام کامل خیس شده بود ولی نمازم و آروم و کامل خوندم. بالاخره هر کسی اعتقادات خودشو داره و من این مسیر رو انتخاب کرده بودم. وقتی بلند شدم دیدم سگم داره گوسفندایی که این طرف و اون طرف فرار میکنن و جمع میکنه. بعد از کلی تلاش من و سگم گوسفندا رو جمع کردیم تا برسیم به یه منطقه کوهستانی که اونجا گوسفندا رو زیر درختا و توی دره پناه بدیم. من یکم از کوه بالا رفتم تا اوضاع رو از بالا ببینم. یه جا نشستم و منتظر موندم تا بارون بند بیاد تا بتونیم برگردیم. مادرم احتمالاً نگران شده بود، ولی خب با اون بارون حتما میفهمید که راه افتادن توی اون هوا خیلی سخته. هوا سیاه و تاریک شده بود. از بالای کوه هم گوسفندا رو زیر نظر داشتم هم سگمو. راستش اون سگ بهترین دوست من بود. توی اون شرایط که حتی آدم دور و برم نبود سگم همیشه کنارم بود. شب نمیخوابید و گله رو نگهبانی میداد. صبحها هم یکم میخوابید و ظهر دوباره راه میافتاد با من برای چرا. زندگی من بدون اون خیلی سخت میشد. همون جوری که اون بالا نشسته بودم یه دفعه یه صدای عجیبی شنیدم. انگار یکی کمک میخواست. داشتم صدا رو بیشتر گوش میکردم. صدای یه دختر بچه بود که کمک میخواست. میگفت کسی اینجا هست؟ بیایید کمکم کنید. صدای بچه به عربی بود. کنجکاو شدم و بیشتر گوش دادم. چون سردم بود شال سرم رو باز کردم و شروع کردم با دقت گوش کردن. بله، انگار واقعا یه دختر اونجا بود. بلند داد زدم کسی اینجاست؟ کیه که صدا میزنه؟ صدا هی بلند و بلندتر میشد. انگار داشت جیغ میکشید. از جایی که بودم از بین شکاف‌ها نگاه کردم ولی صدای اصلی از پشت کوه میومد. تصمیم گرفتم برم و ببینم. بارون شدید میبارید
ولی شروع کردم به بالا رفتن از کوه. هر چقدر جلوتر می رفتم صدا بلندتر و نزدیکتر می شد. بالاخره رسیدم به یه جای عجیب. روی صخره‌ای یه سری نوشته های قرمز رنگ بود که انگار با یه چیز نوک‌تیز کنده کاری کرده بودن. بعضی جاها هم نشونه و نمادهای عجیبی حک شده بود. بیشتر این چیزا رو نمیفهمیدم، ولی یکی از اون نشونه ها رو شناختم. یه ستاره 5 پر که دورش دایره کشیده بودن و چند تا حرف که پراکنده نوشته شده بودن. فهمیدم طلسم های اجنه، اونم از نوع جنهای سیاه و خبیث. من یه چراغ قوه کوچیک داشتم که همیشه توی جیبم میذاشتمش. باتریش خیلی دوام نمی آورد، شاید 10 یا الی 20 دقیقه نهایتاً. چراغ قوه رو روشن کردم و نوشته ها رو نگاه کردم. با خودم گفتم کی این طلسم ها رو اینجا نوشته؟ همون لحظه یه صدایی رو شنیدم. صدا از همون سنگ بزرگ می اومد. یه شکاف کوچیک توی صخره بود. داد زدم کسی اینجاست؟ یکی از پشت شکاف گفت من اینجام، کمک میخوام، من خیلی وقت اینجام، 6 ماهه که گیر افتادم، خواهش میکنم نجاتم بده قبل از اینکه اونا بیان و اذیتم کنن. گفتم اونا کیان؟ ما اینجا تو کوهیم، فقط من و تو، کی میخواد اذیتت کنه؟ گفت نه تو میتونی جلوی اونا رو بگیری، نه من میتونم، نه خونوادم. اونا جنن، شیطان تاریکی، همه جا رو تاریکی گرفته. حرفاش خیلی عجیب و ترسناک بودن. شروع کردم به خوندن آیاتی از قرآن و سعی کردم از شکاف بین سنگ‌ها یه نگاهی بندازم. سنگ خیلی بزرگ بود و تلاش کردم با دستام سنگ رو حرکت بدم، ولی هیچ فایده‌ای نداشت. چند باری سعی کردم ولی نتونستم. تصمیم گرفتم برم یه چیزی پیدا کنم که بتونه کمکم کنه. رفتم بالاتر دنبال یه تیکه چوب یا چیزی که بشه ازش استفاده کرد. بالاخره یه شاخه خشک از یه درخت پیدا کردم. شاخه رو شکستم و آوردم پایین و دوباره تلاش کردم. با دعا و کلی زحمت سنگ و حرکت دادم. وقتی که شکاف باز شد ماتم زد. پشت سنگ یه دختر بود. خیلی زیبا بود. شاید 20 سالش بود. موهای قهوه‌ای داشت و چشماش عجیب بود، انگار جادو میکرد. نه آبی بود نه سبز، بیشتر شبیه شیشه‌ای براق بود. خیلی خیره کننده بود که نمیتونستم ازش چشم بردارم. همونطور که جیغ میزد گفت منو از اینجا نجات بده، هر طوری که شده. وقتی نجاتم بدی نمیدونم چطوری ازت تشکر کنم، فقط کمکم کن بیرون برم. رفتم جلو، سعی کردم بیرون بکشمش، اما وقتی به پاهاش نگاه کردم جا خوردم. پاهاش شبیه آدم نبود. درست بود که از گوش بود، اما انگار سم اسب داشت. رنگ پاهاشم با رنگ صورتش فرق میکرد. مونده بودم چی کار کنم. شروع کردم به خوندن آیات قرآن. داد زد من مثل تو مسلمونم، منو بیرون ببر، بعد همه چی رو برات توضیح میدم. بالاخره کشیدمش بیرون. دستشم بسته بود. سعی کردم گره ها رو باز کنم ولی نتونستم. گفت الان نمیتونی بازشون کنی، فقط باید از اینجا دور بشیم، بعد بهت یاد میدم که چطوری بازشون کنی. وقتی که کشیدمش بیرون و بلندش کردم شگفت زده شده بودم. وزنش خیلی کم بود، انگار چیزی دستمو نگرفته بود، اما حس میکردم یه چیز دیگه از دستم در رفته. همون لحظه متوجه شدم که گوسفندام از اونجا فرار کردن و سگمم دیگه اونجا نبود. با اینکه میدونستم گله مهمه، ولی اون لحظه فقط به فکر نجات دادن اون دختر بودم. انگار همه چیز یادم رفته بود. با خودم گفتم پس گوسفندا چی؟ اینجا چه اتفاقی افتاده؟ اما اون دختر گفت باید از اینجا بریم. اینجا وادی جنای کافر و شیطان، اگه اینجا بمونیم اذیت میشیم. دوباره شروع کردم به خوندن آیات قرآن. اون دختر رو بغل کرده بودم و از دره بیرون اومدم. همه جا تاریک بود، ولی بالاخره به یه جاده رسیدیم. اون لحظه حس کردم یکی داره تعقیبمون میکنه. دختر گفت تو نمیتونی اونا رو ببینی، ولی من میبینمشون. اونا دنبالتن و نمیذارن راحت باشی. بعدش اسم مادرمو گفت و گفت حواست به مادرت باشه. بهش گفتم الان تو کجا میخوای بری؟ گفت با تو میام تا خونت.
و واقعا هم تا خونه منو همراهی کرد. وقتی رسیدیم خونه گفت نگران نباش و چیزی به مادرت نگو، فقط بهش بگو دیر کردی چون هوا بارونی بوده و حیوونا توی طویلن، بذار راحت بخوابه. گفتم تو نمیای داخل؟ گفت من نمیتونم وارد شم. پرسیدم پس چه جوری میخوای اون گره ها رو باز کنی؟ من که نتونستم بازشون کنم. به هم جواب داد یه سری کلمات خاص رو که ترکیبی از آیات قرآن هستن رو بگو و وقتی بگی گره ها باز میشن. گفتم اگه اینجوریه چرا خودت نمیگی؟ گفت این گره ها طلسم شدن و باید کسی دیگه‌ای کمکم کنه. اگه من بگم باز نمیشه. نمیتونستم همه چیزو درک کنم، اما همون کاری که گفت و انجام دادم. بعد از گفتن اون کلمات گره ها باز شدن، ولی همین که گره ها باز شدن اون یهو ناپدید شد و هیچ توضیحی نداد و حتی تشکرم نکرد، فقط محو شد. وقتی وارد خونه شدم کلافه و خسته بودم. مادرم که توی رخت خوابش بود صدام زد و گفت هوا سرد بود، چرا دیر کردی؟ چی شده که انقدر حالت بد شده؟ مونده بودم چی بگم، خیلی حالم خراب بود. منم که همه چیزو همیشه لو میدادم. مادرم که آثار خیس بودن رو روی لباسام دید پرسید کجا بودی؟ گفتم به خاطر بارون دویدم. دوباره پرسید گوسفندا و سگ کجان؟ گفتم بیرونن. ولی مادرم قانع نشد و گفت سگ همیشه این موقع ها پارس میکنه، اما امشب هیچ صدایی ازش نشنیدم. حتی وقتی برمیگرده خونه همیشه جلوی در وای میسته و پارس میکنه تا منو ببینه و آروم شه. گفتم احتمالا خسته شده و مستقیم رفته توی طویله. هوا بد بود و کاملا خیس شده بودم. مادرم سری تکون داد و رفتم که بخوابم. منم رفتم توی اتاقم. هنوز توی فکر اتفاقات عجیبی بودم که برام افتاده بود. گوسفندایی که گم شده بودن و سگم که ناپدید شده بود. اون دختر کی بود و چرا اصلا نجاتش دادم؟ همه چی توی ذهنم میچرخید. نمیدونستم چطور باید گله رو پیدا کنم و اصلا چی به سرم اومده بود. بالاخره خوابم بود و یه خواب عجیب دیدم. همون دختر توی خوابم اومد و ازم تشکر کرد و گفت که دوباره ازم تشکر میکنه. اما وقتی بیدار شدم فهمیدم که فقط یه خواب بوده. صبح با صدای جیغ مادرم از خواب پریدم. مادرم با صدای بلند اسمم و صدا میزد. رفتم بیرون تا ببینم چی شده. سگم توی حیاط افتاده بود و غرق خون بود. انگاری کسی اونو انداخته بود اونجا. تمام بدنم پر از خشم و ناراحتی شد. مادرم بیرون اومده بود و داشت سگو نگاه میکرد و میخواست بفهمه کی این کارو کرده. ولی صحنه‌ای بدتر از اون این بود که نیمه های بریده شده گوسفندا هم بیرون از خونه بودن. خونشون همه جا پخش شده بود. مادرم پرسید کی این کارو کرده؟ اما نمیدونستم. من که اصلا گوسفندا رو بر نگردوندم. همونطوری خشکم زده بود. نمیدونستم چی بگم. مادرم هی داد میزد که شاید این کار همسایه ها بوده، اما ما نزدیکمون هیچ همسایه‌ای نداشتیم. اصلا هیچکی هم همچین کاری نمیکنه. من که کل ماجرا رو میدونستم. مطمئن بودم که کار همون جن هاست. مادرم رو آروم کردم و بهش گفتم من عادت ندارم بهت دروغ بگم. اول بذار نمازم رو بخونم و بهت همه چیزو میگم. نمازم رو شروع کردم، اما همون لحظه که به سجده رفتم بغضم ترکید. از خدا خواستم منو ببخشه. شاید نباید اون دختر رو نجات میدادم. شاید خودش مقصر اون همه اتفاقات بوده. تو دلم پر از ترس بود. مدام با خودم میگفتم اگه واقعا مسلمونه چرا این بلاها سرم اومده؟ بعد از نماز رفتم پیش مادرم و همه ماجرا رو براش تعریف کردم. مادرم وقتی داستان رو شنید گفت الان خودتو توی دردسر بزرگی انداختی. این یه هشدار از سمت اجنه بود. جنها میتونن هر کاری بکنن. بذار براس ماجرای پدر بزرگتو تعریف کنم. تو نمیدونی چون اون قبل از به دنیا اومدن تو فوت کرد. پرسیدم چی شد که فوت کرد؟ گفت یه روز توی یکی از دره ها به طور اتفاقی یک اجنه رو زد.